السلام علیکم برادر خوبشان من خوبه اینمی آقا جانی دکان چاوچوله واس کردم ماشاءالله بسیار خوب چاوچوله 25 سال اینا در میزان شغل دکان داشت دیالی میز زارتون دکان واس کرد فری هوم دیلیوری مست با این تست کن بعد ان شاء الله بسیار خوب چاوچوله بسیار مهربانی دوستان برادر السلام علیکم من شما آقا کاظم اور امروز در یوتیوب چینل خوش شما رو خوش آمدید میگم این وقت ما موجود هستم در پیش صداقت استور اور یک کم که صحیح رود مشهور بود از نام رود چیلکی که یک نفر گفته بود که 40 लाख रुपए में اینجا گم شده خب یک چند وقت که صحیح رود از نام چیلکی بود حال کیسه ویسه مشهوری از این رود کیسه از نام صداقت استور است اور دکانای سید علی بابا که از ما موجود است سید سکندر آقا اگنار کو شما میشناسین ضرورت گفتن نیه لیکن بعض هم آدما که دوستا که نمیشناسن برای زغنام بگم که اگنار کیسه میزان چوک در پلوی هدری مارکت همونجا دکانی یک ریزه دکانی چاول چوله داشتن 22 سال اینا اونجا کار کرده بسیار زبردست مزهدار چاول چوله داره اینا ما خود ما کسا گای همونجا کسا دور بخوردم چاول چوله زنان بخوردم ما پیگه نه دیگه شمارم مشوره میدم که انشالله ایتر چاول چوله شمار دبنه پورا هزار تون کسا شمار ایتر چاول چوله ملاو نموشه آقای سکندر چی بگین شما درباره چاول چوله کسا نه دیگه چی بگویم دیگه چون ما 22 سال کسا سابقه دارم دیگه اینجا توکل به خدا حالی آمدم دیگه توقعی که برادر جان میگیست اسمش که چی ما دیگه ما نیاز دوستا برادر جان خواهش می‌کنم دیگه تشکر شی باید ما تشکر آوری ممنون بیشتر انشالله ما امید مونی که مردم اگنار کاروبار از اگنار ضرور سپورت کنه اور عالی انتظاری چیز است سید داود آقا سے که سید داود آقا باید افتادای اوچال کنه از بعد کسا شما چاول چوله را نشون میدید که دست ما باشین دوستان مهربانی بسیار یعنی دوستا آقا جان چاول چوله خب یعنی چیز جای دیگه هستن اور یعنی هم درونی اوچل یعنی درون اوچل است جناب السلام علیکم چه حال صاحب خوب هستین گوشنک نشدین زیاد خب صبر هستن که سید داود باید ریبین کٹ کنه فیتر از بعد چاول چوله بس بخورین چه حال صاحب خوب هستین شما جورین بخیرین برادر شما چطورین خوب هستین آقای فیدا چطور هستین شما خوب هستین شما گای در تیک تاک میگردم که در کلاب شما ترینینگ میدین یک روز مایم انشالله در کلاب شما هم کسته دیگه خوب هستین جور هستین شما سر شما چطورین جور هستین خیریت گوشنک نشدین تابر گوشنک نشدین انتظار چاول چوله کسته شما چطورین سر خیریت خوب هستین تیک تاکین سرجی السلام علیکم شما چطورین سر خوب هستین خیریت جور هستین چی ممکن درباره اوچال ازگنا آقای سکندر چی میگین شما برادر؟ عرضیه که جناب حاج آقا کار خوبی کده اقدام خوبی آغاز کده به خاطر از که زیادتر خود از کار خدمت خلق هم است مگم سودم ثواب و جای از که برای افغانا یا منطقه بیگانه باشه همینجی داخل خود یا زرتان خدمت خلق هم است یک لقمانان برای اولادان پیدا نه یک اقدام بسیار مفیده مگر اینی که آقای مکم دیرم ده که کار کنی دیگه نه خو آقا کسته تو که نه او آدم که مهمان خصوصی باشه او وی آی پی است خب ناز نخرم آیا او در ناز نخرم آیا اگنا کستنه اگر در ناز نخرم آیا خوب است گفته نمیشه نه جور باشین تمام شما والله شما آقا جان شما یک سوال است برام کنید که گوشت شده یا نه البته ما خود مثبت نه ما الان ناشتا کم دیر کردم مگر چون تعریفات از بسیار زیاد شدم و در بازار ما مخصوص گله داشتم که آقا جان نمی‌چم یک برانچ کی جواز داریم دیگه الان جواز کدا دیگه رفت تو ان شاء الله ما خود ما خصوصا اگه که گوشتم شدم یا بگین کنجوسی میکردم که میگفتم یار اوتل روز نمیخورم امروز چاول چوله از ایگنار میخورم چون که مزه‌دار هم است شما صاحب چی میگین ما صاحب نبی که میگه خدمت در خلق هم سود هم ثواب خب هم مردم راضی میداره هم خود دیگه این کار ثواب داره
جور باشین جور باشین جور باشین آقا صاحب بنده دوستان علی سید داود آقا माया की फीतर कट करना और इफ्तिदाई ज़ियाउचल आगा सिकंदर शुना मज़ेदार चावल छोले द यकीन शुमोर मुगम की द पूरा हज़ारा टाउन इतर चावल छोले शुमोर मिलाव नमशा فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العلي العظيم اللهم اجعل لوليك الفرج اللهم اجعل لوليك الفرج والعافية والناس برحمتك يا أرحم الراحمين اجمعان صلوات तो साल के साथ सैयद दाऊद आगा मेहमान खुसूसी और फीतर इगना कटमुना यानी सैयद दाऊद आगा इफ्तिदाई आउचल नमूना सैयद दाऊद आगा اللهم صل على محمد ابتدائي اوتر شد और मेहमान आली इंशाल्लाह कामयाब खुदा मुबारक करना माशाल्लाह माशाल्लाह यानी दुगना गेट रम के साथ सैयद अली बाबा आगा के साथ इफ्तिदा कर फीतर कट कर लगेगी ना दोस्ता यानी इर मुगा छोले खो बिचारे मुगा की छोले चीज़ सचीज बला है ना भला नहीं है यानी छोले है खो यानी छोले इर बुलबुली मुगा दा आज़र की ज़बान और छोले मस्ता यानी चटनी शेस्ता दोस्ता यानी ज़बरदस्त चटनी हो वक्ती की अंदख्तन बात शुमार जुदा निशो मिदुम्मा यानी चावल शी हो यानी चावल छोले यानी प्याज यानी नमक ये मिर्ची हर कस मिर्च हर कस मुर्दा में इतना ये चाट मसाला बुत सर जी अरे सर चाट मसाला बुत यानी हम चटनी शी यानी चटनी शी एक तरफ ज़बरदस्त चटनी मज़ेदार मासम दबले शी आगा सिकंदर चावल छोले शुमो प्लेट चंद में दिन बस वाला सिंगल कैसा 120 रुपया कदिया नॉन 150 रुपया हो कदनान निस्फ नान और सिंगल चावल छोले 150 रुपया दोस्तों यानी डबल कैसा 180 कदनान कैसा 200 रुपया कदनान 200 रुपया और बे नान कैसा 180 रुपया डबल शी और यानी रेट शिम मबरेश मालूम करूँ और होम डिलीवरी मस्ता
بله خب اون مفت فری होम डिलीवरी मस्त दोस्ता कस अगर फोन करना है तो खाना को सारा इतना फ्री में सारा آقای داوود چطور است چوله از اینا؟ والا گاتی بود زمانی شهر کویتا این رو بلبلی ما گفتیم نه؟ بلبلی من از دازرگی زبان چوله خود اصطلاحی کوچگیا مطلب دیگه خوابم بگنه دازرگی رو بلبلی ما گفت دیگه بسیار تستیه دیگه باید همین کنه خوراک از بود من شهر کویتا از علمی بوده یورو صاحب شما چی میگین؟ بهترین؟ خب پیسهش بس डबल भी दे देगा अच्छा तू गेस्ट हाउस हम करे और पैसा यूरो में आया रेस तू आज बाहर मुल्क यूरो में आया हो तो भाई डबल भी दे یعنی دوستا مهمانا امروز سرجی امروز کو فری است از سبا پیسا داده باید بخورین شما آن میارزه نه؟ امروز فری است از سبا ده پیسا است نشه که سبا هم شما بگین که امروز هم که از فری باشه یک مزاق منو دوستا مای نکنیم یعنی مهمانا آقا چی حال شما؟ خوب هستین آقا جور هستین ٹھیک ٹھاکین از این پیش خورده بودین چاول چولی از نه؟ چاول خیلی خوب مزه داره خب بسیار خوب مزه داره مزه داره نه؟ بسیار آدم دکان کس نیک مبارک کنه انشالله دیگر کس خواهی چاول چولی داره بایا اور دعوا مگم چیلنج منم که دمنه 1058 لیتر چاول چوله ملاو نموشایگ نه کسی خوب چاول چولی میده به صداقت استور دکان از ناصره یوچال است اور بسیار زبردست مزهدار چاول چوله دوستا اینجا ویدیو را هند منم دیگه الف نموشه که ما دانا کسانه هر کسی اگر لقمه قاشق بال کنه دان از ما پراو میشه اور ما اگنار سیل کنم ویدیو کنم خود من نخرم این طرف نموشه دیگه کوشش کنین که لایک ویدیو که شما سیلین برادرها 4000 5000 ویو موشه لیکن لایک کسانه 100 دانه بال نموره در لایک کدو کنجوسی نکن سبسکرایب کدو کنجوسی نکن چرکی یک ویدیو خوب که ما جورنم سبسکرایب کردین و دو پیش شما مایا اور لایک هم کنین که حوصله افزایی از ما شونه بسیار مهربانی جور باشین